خب شخصیت‌های اصلی ما که جینکس و وای باشن، سرنوشتشون و رابطه‌شون توی همون 6 قسمت اول یه جورایی به سرانجام رسید و این رابطه خواهرانه ترمیم شد. اما 3 قسمت آخر قراره تمام خطوط داستانی رو به سرانجام برسونه. بریم ببینیم چه اتفاقاتی میفته. اما یه لحظه قبل اینکه بریم ادامه، یادتون باشه اگه ویدیو رو دوست داشتین با لایک و سابسکرایبتون از مووی لوک حمایت کنین تا انگیزه من هم برای تولید محتوا بیشتر بشه. خب بدون معطلی قسمت 7 رو شروع می‌کنیم. این داستان توی یه دنیای کاملا متفاوت جریان داره که قراره نشون بده اگه انتخاب‌های دیگه‌ای میشد چه اتفاقی میافتاد. این تفاوت رو حتی توی تیتراژ اول هر قسمت هم میبینیم. هر قسمت با یه جعبه موسیقی شروع میشه که یه صفحه رو انتخاب میکنه با وای و جینکس که توی یه حالت یین یانگ مقابل هم قرار گرفتن. ولی توی این قسمت اکو جای وای رو میگیره و روبروش نه جینکس بلکه پاودر قرار داره. توی این تایملاین اکوی اصلی با اکوی این دنیا عوض شده. وقتی اکو سعی میکنه بفهمه چی شده، تصویر خودش رو توی یه ساعت میبینه و میبینه که یه لباس سبز شیک تنشه. این لباس خیلی شبیه یکی از اسکین‌هاش توی بازی لیگ هست به اسم بتل آکادمیا. پاودر میاد و اکو اول فکر میکنه اون جینکس تروریست تایملاین خودشه. این اشتباه حتی توی تصویر ساعت هم نشون داده میشه. جایی که لبخند گرم پاودر باید باشه، تصویر سرد و افسرده جینکس رو میبینیم. یه جزئیات جالب دیگه هم اینه که وقتی بنزو وارد اتاق میشه، یه کلاه خرگوشی پشت سر اکو میبینیم، ولی در واقع این یه آیتم افسانه‌ای و خیلی گرون توی بازی لیگ هست که بازیکن‌ها برای افزایش قدرت توانایی‌هاشون میخرن. این معمولاً آیتمی هست که توی مراحل پایانی بازی وقتی خیلی طلاداری میتونی بخری که نشون میده این تایملاین چقدر پیشرفت کرده. یه حرکتی هم اینجا از جینکس میبینیم که میگه You know those ugly twins. Genius and madness. اون حالت دستش رو از مامانش یاد گرفته و ما اینو توی خاطرات وندر هم میبینیم وقتی ویکتور داشت سعی میکرد درمانش کنه. بعد هایمردینگر رو میبینیم که اون هم توی این تایملاین وارد شده، اما نه به تازگی. اون میگه که برای 1128 روز و 6 ساعت و 20 دقیقه است که اینجا بوده، یعنی حدود 3 سال. و میگه که نمیتونن از اینجا برن چون کسی اینجا هکستک رو اختراع نکرده. اما جیس کاملا برعکسه. میبینیم توی جهنم مه‌آلود سبز رنگی از خواب بیدار میشه. یه جهنم واقعی، اما نه از اونایی که توی کتاب‌های مقدس و دینی میبینیم، بلکه چیزی هست که خود جیس باعث ایجادش شده. پر از قبراییه که اختراع خودش باعث به وجود اومدن این قبرها شده. بعد برمیگردیم به اکو که همراه پاودر داره به قبر وای سر میزنه. همون جایی که توی تایملاین ما پناهگاه جینکس هست. روی میزش دیگه اون خرگوش معروفش که توی فصل اول وای بهش داد رو نمیبینیم، بلکه یه جفت گوش خرگوشی میبینیم و در واقع معنیش اینه که توی فصل اول این خرگوش نمایانگر کودکی بود که وای هیچ وقت نتونست نگهش داره. خرگوش روی یه سقف گیر کرده بود و بعد از سرقتی که انجام دادن، وای این عروسک رو نجات میده و اون رو به پاودر میده. ولی توی این دنیا وای توی همون سرقت میمیره و اون عروسک هیچ وقت نجات پیدا نمیکنه. با این حال مرگ وای به خواهرش این شانس رو میده که یه زندگی معمولی داشته باشه و دیگه نیازی به خرگوش نداره. خودش خرگوش داستان خودش میشه. به همین خاطره که الان یه جفت گوش خرگوشی توی اتاق میبینیم. توی صحنه بعدی پاودر رو در سنین کودکی میبینیم که داره روی جنازه وای گریه میکنه و بهش میگه که نرو. ما موازی همین تصویر رو توی تایملاین اصلی هم داشتیم وقتی که گریه میکرد و از وای میخواست که ترکش نکنه. اینجا متوجه میشیم که تراژدی همیشه جزئی از شخصیت اصلی جینکس بوده، فقط مسئله این بوده که این تراژدی چطور و در چه جهتی اون رو تغییر میده. جیس تکنولوژی رو برای نجات این شهر خلق کرد، ولی حالا توی خرابی‌های اون غرق شده. این استعاره وقتی واضح‌تر میشه که چکشش موقع فرار از دست ربات‌ها میشکنه و باعث میشه پای خودش آسیب ببینه. بزرگترین ابزارش حالا عامل بزرگترین دردش شده. حتی چکش رو باز میکنه تا ازش یه زانوبند و یه عصا بسازه، درست مثل ویکتور در فصل اول. حالا اون کسیه که لنگ میزنه در حالی که ویکتور قدرت و اعتبار داره. این علاقه بین اکو و پاودر توی خط داستانی خود بازی هم بهش اشاره شده و اکو دیالوگ‌های خاصی داره که میگه I had a crush until you started talking to the gun.
در همین حال جیس هنوز داره توی اون دنیای جهنمی قدم میزنه و بالاخره میرسه به چیزی که به نظر میاد خودش باشه. در واقع ورژنی از خودش توی این دنیای به فنا رفته باشه که چکش رو بالای دروازه شکسته هگز گرفته. وقتی از ویکتور میخواد که برش گردونه میبینیم که چشمای مجسمه تکون میخوره و بعد چکش رو به دستای جیس میسپاره. این نشون میده که جیس این دنیا هنوز خیلی هم زنده است. وقتی قسمت 7 تموم میشه میبینیم که هایمردینگر تغییراتی توی زی درایو داره تا اکو رو به خونه برگردونه، ولی این کار در نهایت باعث میشه تا زندگیش رو فدا کنه تا بتونه اکو رو برگردونه به تایملاین خودش. این ما رو برمیگردونه به خط زمانی مقدس توی قسمت 8، جایی که داستان ما با فرار مل از چنگال بلک روز شروع میشه. همونطور که خیلی این تئوری وایرال شده بود که طلایی که روی پوستش هک شده زره سولاریه، اما به نظر میرسه که اینطور نیست. قدرتش از بلک روز میاد ولی به خاطر نسخه خاصی که از این قدرت داره خیلی قوی تر شده. بلک روز سعی میکنه مل رو به سمت خودش جذب کنه. وقتی خواهرش یه گردنبند بهش میده، وقتی مل میره یه کلاغ دنبالش میکنه، احتمالاً همون کلاغ سه چشمی هست که توی آخرین قسمت این فصل هم میبینیم که درباره اون بعداً صحبت میکنیم. بعد میریم به اتفاقات بعد از قسمت 6. مراسم خاکسپاری اون بادیگارد امبسا شروع میشه. اون رو به صورت عمودی دفن میکنن که توی فرهنگ جنگجوها معمولاً نشونه احترامه و نشون میده که آماده ورود به دنیای بعدیه. طور میتونه بدن کسایی که تازه مردن رو تسخیر کنه و از طریق اونها صحبت کنه. بعد قبول میکنه که نیروهای ناکسوسی رو ارتقا بده و عملاً یه ارتش جاودانه برای امبسا میسازه. کیت به سلول جینکس سر میزنه و حالش اصلاً خوب نیست. غذا نمیخوره، موهاشو دیگه اون مدل خرگوشی معروف نمیبنده و اونقدر ناخونهاش رو میکنه که خون میاد. اون داره برای از دست دادن کسی که دوستش داشته عزاداری میکنه و احساس گناه اون رو از درون نابودش میکنه. مثل خواهرش داره تاثیر کارهاش رو میفهمه و با درد دیگران همدردی میکنه. برای همین داره سعی میکنه که در لفافه از کیت برای کشتن مادرش عذرخواهی کنه. توی پیل تاور میبینیم که میز شورا بالاخره بعد از نابودی توی شروع فصل دوباره بازسازی شده. ترک‌های میز رو با طلا پر کردن که نشونه تکنیک ژاپنی کینتسوگی هستش. میل سعی میکنه تا همه چیز رو به جیس توضیح بده، ولی صحبتشون با ورود ویکتور که از طریق اتوماتون جدیدش صحبت میکنه قطع میشه. این اتوماتون 5 نشانه روی صورتش داره که دقیقاً جای اثر انگشت‌های ویکتور روی پیروانشه. توی بررسی‌های قبلی گفتیم نمیدونیم که دیوونگی جیس از کجا شروع شده. حالا اینجا داریم زمینش رو میبینیم. بعد از همه چیزهایی که توی قسمت 7 دیدیم و همه کارهایی که مجبور شد انجام بده، حالا به شدت از دست ویکتور عصبانیه. اون ویکتور رو مقصر آینده وحشتناکی میدونه که خودش هم توی ساختش نقش داشته. وقتی جیس شروع به حمله به ویکتور میکنه میبینیم که اتوماتون بالای سرش رو لمس میکنه و همینجاست که مکالمه‌ای که دیدیم بین این دو نفر اتفاق میفته. بعد از اینکه مل اون جسم تسخیر شده ویکتور رو از بین میبره میبینیم که نشانی که جیس روی دستش داشت کاملا روی دستش جذب شده. تکنولوژی هگز حالا بخشی از وجودشه که ارتباطش رو با ویکتور بیشتر میکنه. وقتی وای سعی میکنه جینکس رو آزاد کنه نه تنها اون رو جینکس صدا میزنه بلکه فوراً بغلش میکنه. این برای جینکس لحظه خیلی مهمیه. وای بالاخره اون رو همونطور که هست قبول میکنه، حتی وقتی که جینکس توی بدترین حالتشه. وقتی جینکس نمیتونه خودش رو دوست داشته باشه وای هنوز عاشقشه. اینجا جینکس واقعاً حرفای سیلکو رو میفهمه. بعد از اینکه جاش رو با وای عوض میکنه و وای رو توی سلول زندانی میکنه بهش میگه که میخواد چرخه رو بشکونه که به طور طعنه‌آمیزی رفتار وای در اول داستان رو آینه‌وار بازتاب میده. حالا بالاخره میبینیم مبارزه با یه دشمن مشترک همه رو به اتحاد رسونده. توی اتاق شورای پیلتوور ما آدم‌های از زان میبینیم که پشت میز شورا نشستن. اون ترک‌های طلایی دیگه فقط نمادین نیستن بلکه واقعاً داره ترمیم روابط رو نشون میده. سینج بعداً از دستگاهی که توی قسمت 6 ساخت استفاده میکنه تا قدرت‌های ویکتور رو بیشتر تکامل بده، اما این کار باعث میشه اسکای رو از دست بده که باز هم تاییدی بر اینه که قربانی دادن برای دسترسی به سطوح بالاتر آرکین ضروریه. وقتی اسکای کم کم محو میشه ویکتور بهش میگه که دلش برای صحبت باهاش تنگ میشه و اسکای جواب میده نه نمیشه.
حالا این جمله میتونه چند جور تعبیر بشه، ولی از اونجایی که اسکای رون الهام گمشده ویکتور بوده، احتمالاً به این دلیله که دیگه بهش نیاز نداره. ویکتور حالا از پتانسیل خودش آگاهه، میتونه به کمال برسه و نیازی به اسکای به عنوان الهام نداره، به خصوص وقتی انقدر درگیر جاه طلبی خودش شده. این قسمت با صعود پیروان ویکتور به آسمون تموم میشه، جایی که تبدیل به سربازان جدید و الهی اون میشن. صورت ویکتور پاره میشه و شکل نهاییش آشکار میشه که به طرز قابل توجهی با ظاهرش در بازی متفاوته، اما خیلی بهتره و نشون میده که اون هم مثل یه هیولای جنگ شده علیرغم نیت‌های نجیب و پاکش. این ما رو به فینال این فصل میبره، جایی که جینکس بدترین روزهای زندگیش رو میگذرونه و وقتی جینکس همه موهاش رو میزنه، مکانهای مختلفی در زان رو با گاز آتیش میزنه و اونها رو شعله‌ور میکنه. وقتی شیشه ها منفجر میشن، انعکاس جینکس رو بین تیکه های شیشه ها میبینیم که شبیه دندون های یه هیولا دور سرش قرار گرفتن. این صحنه پیش درآمدی برای لحظه نهایی آغوشش با وارویک در آخرین صحنه از این قسمت هستش. اما در قسمت آخر میبینیم که همه قطعات آخر داستان کنار هم قرار گرفتن. کیت، مل و جیس برای حمله انبسا به پیلتوور آماده میشن و بعدش کات میخوره و ما رو مستقیم میبرن وسط نبرد. کریستین لینک سازنده آرکین توی یه مصاحبه گفته بود که فینال آرکین اول یه اپیزود طولانی حتی بیشتر از 1 ساعت بوده، ولی بخشای ازش حذف شده که احتمالاً دلیل این برش‌های ناگهانی و انتقال بین صحنه‌ها همین هست. با این حال نبرد به اندازه خودش زیبا و تاثیرگذاره. هر دو طرف به نظر میرسه که در جنگ برابر هستن تا وقتی که انبسا وارد میدون میشه. با اینکه به قدرت جنگجویی خودش افتخار میکنه، اما تا حالا واقعا ندیدیم انبسا چجوری شخصا مبارزه میکنه. جالبیش اینجاست که انبسا اخیراً به عنوان یک کاراکتر قابل بازی توی لیگ آف لجندز معرفی شده. اون از سلاحی به نام توین دریکاونز استفاده میکنه که یه سلاحه که با زنجیر به دستاش وصل شده و در طول نبرد خیلی از حملات پایان بازیش رو هم میبینیم، مثل این دو حرکت. نیروهای انفورسر کیتلین شروع میکنن به پرتاب بمب‌های گازی پر از دود گری از منطقه زان. معلوم میشه که مدی بمبو خراب کرده چون از اول جاسوس انبسا بوده. وقتی مدی سعی میکنه که کیت رو بکشه، مل با استفاده از جادوی خودش که چیزی شبیه به طلسم بریر هست، جونش رو نجات میده. بعدش میرسیم به لحظه بزرگ وقتی که جینکس، اکو و یه تیم از فایرلایت ها وارد نبرد میشن، سوار بر یک کشتی هوایی غول‌پیکر که از مخفیگاه جینکس ساخته شده. بالهای این کشتی ابرهایی دارن که با تتوهای روی بدن جینکس هماهنگن و یه ساعت شنی سبز رنگ رو هم نشون میده که اتحاد جدیدش با دوست زمانگردش رو نشون میده. روی کشتی خرگوش عروسکی که وای به جینکس داده بود رو هم میبینیم و 2 تا گیره روی کشتی شبیه به طراحی عینک‌های ایشا هم وجود داره. جینکس ظاهر جدیدی داره، یه هودی دندوندار پوشیده که توی سایت رسمی رایوت این هودی به اسم فیشبون هودی ثبت شده. فیشبون اسم همون سلاحی هست که به سمت شورای پیلتوور جینکس به وسیله اون شلیک کرد. این طراحی کاملا مناسب مبارزه نهاییش توی قسمت دومه. بعدش یه مبارزه تمام‌عیار و رنگارنگ و سرگرم کننده رو می‌بینیم تا زمانی که به سمت اون پیله ویکتور شلیک می‌کنن و می‌فهمیم که این یه نسخه جعلی از ویکتور بوده. حالا ویکتور واقعی خودشو به جیس نشون میده. اینجاست که فرم نهایی ویکتور رو میبینیم و واقعا خیلی طراحیش باحاله، حتی بهتر از اسکین بازیش هست، مثل چشم زرد نافذش، عصاش و از همه مهمتر اون حاله لیزری که اطراف سرش وجود داره و بازوی سومش از پشت سر داره این حاله رو ایجاد میکنه. توی بازی این بازو بیشتر به عنوان یه سلاح پرتابی استفاده میشه، اما اینجا اشعه نوری اطراف سرش میتابونه، شبیه چیزی که توی نقاشی‌های مقدس دیده میشه. ما شنل آبی رنگی رو هم میبینیم که حالا میدونیم همون پتویی بوده که جیس توی اپیزود دوم دورش پیچید. کیتلین هم چشمش رو قربانی میکنه تا انبسا رو غافلگیر کنه و اون آیتم ضد جادو رو ازش دور کنه. با استفاده از اصل 4 خود انبسا بهش ضربه میزنه، یعنی اصل فداکاری. چی فدا شد؟ چشم چپ کیتلین.
در نهایت هم مل به مادرش میگه که یه گرگ رحم نمیکنه و مادرش رو به بلک روز تحویل میده فقط برای اینکه بلافاصله اونها رو نابود کنه و در آخر هم مادرش با آخرین نفساش به مل میگه که تو یه گرگ شدی و در این لحظه است که مل به وسیله ارتش ناکسوسیا به رسمیت شناخته میشه. حالا ماجرای گرگ چیه؟ امبسا عاشق گرگاست. طبق داستانش اون توسط یه گرگ بزرگ شده و این باعث شده که گرگ‌ها رو به عنوان نماد قدرت ببینه. امبسا معتقده که مهربونی دخترش مل مانع شکوفایی قدرت واقعیش میشه. ولی حقیقت اینه که مل برای چیزی که میخواد محافظت کنه یعنی پیلتاور میجنگه و به همین دلیله که اون واقعاً یه گرگه. جیس و ویکتور به بالای دروازه هکس میرسن، جایی که جیس همون حالت نمادین رو که توی واقعیت آخرالزمانی اپیزود 7 ازش دیدیم به خودش میگیره و در نهایت ویکتور پیشونی جیس رو لمس میکنه تا اون رو به آرکین متصل کنه. اکو وارد عمل میشه، اون از لوپ زمانی استفاده میکنه تا هر بار بهتر عمل کنه، اما در نهایت بیش از حد توی یه وضعیت گیر میکنه و نمیتونه خودش رو برگردونه. اون زد درایو خودش رو بیش از حد شارژ میکنه و اون رو به صورت ویکتور میکوبونه. این ضربه ما رو به یه فلش بک میبره که خیلی از گره‌های داستانی رو باز میکنه. مشخص میشه که نسخه خیلی مسن‌تر از ویکتور همون مرد مرموزیه که وقتی جیس بچه بود اون رون جادویی رو بهش داد. ویکتور بارها و بارها در چندین خط زمانی رونهای مختلف رو به جیس‌های مختلف هدیه داده ولی فقط این یکی جواب داده و با هم خودشون رو به هکستک تبدیل میکنن و اتوماتون‌های ویکتور رو برای همیشه خاموش میکنن. اما وارویک که یه ماشین نیست، بدون کنترل ویکتور تبدیل به یه حیوان وحشی میشه. وای دوباره نسبت به وندر تردید میکنه، نسبت بهش حس ترحم داره، اما جینکس در نهایت با یه حرکت قهرمانانه خواهرش رو نجات میده. اما شواهد زیادی وجود داره که میگن جینکس هنوز زنده است که توضیح این مورد باعث میشه این ویدیو بیش از حد طولانی بشه. اگه دوست داشتید توی کامنت ها برام بنویسید که حتما یه ویدیو جدا درباره این تئوری بسازم. همچنین میبینیم که دختر سینج بهبود پیدا کرده و به نوعی از ذهن جمعی ویکتور آزاد شده. تصاویر پایانی هم یک کلاغ سه چشم رو نشون میدن که توی شهر پرواز میکنه و شاید این بزرگترین سرنخ برای چیزی باشه که قراره در آینده اتفاق بیفته. درسته آرکین تموم شد، اما کریستین لینک تایید کرده که 3 سریال جدید بر اساس لیگ آف لجندز در حال ساخته شدن هستن که منطقه‌ای مثل ناکسوس قرار خیلی توی این سریال ها مهم باشه. ناکسوس خب میدونیم منطقه‌ای هست که امبسا از اونجا اومده و این منطقه توسط شخصیتی به نام سوین اداره میشه. این آدم پرنده‌ای به اسم کلاغ سه چشم داره. سوین از این کلاغ‌ها به عنوان دیدبان استفاده میکنه و میتونه باهاشون ارتباط برقرار کنه. به نظر میرسه که این کلاغ‌ها خبرهای زیادی برای گزارش دادن دارن و ممکنه نتایج اونها رو توی سریال‌های دیگه‌ای که از این دنیا ساخته میشه ببینیم. شات نهایی هم یه کشتی هوایی رو نشون میده که از روی یه خلیج عبور میکنه و توی یه فریم سریع عبارت دی اند رو میبینیم که حرف ای به صورت برعکس طراحی شده مثل عدد 3 که احتمالاً این اشاره‌ای به 3 سریال جدیدی که در حال ساخت هست داره. خب این همه چیزی بود که درباره پایان بندی آرکین تونستم پیدا کنم و باهاتون به اشتراک بذارم و آرکین سطح انتظار و استاندارد ما رو از این انیمیشن فوق‌العاده بالا برد. ممنون که تا اینجا همراه ویدیو بودید. اگه از مطالب خوشتون اومده لطفاً با لایک و سابسکرایب مووی لوک رو حمایت کنین تا بتونم هر دفعه ویدیوهای با کیفیت تری درست کنم. نظر شما درباره فصل آخر آرکین چی بود؟ لطفاً نظراتتون رو پایین برام بنویسید، همشون رو میخونم و برام ارزشمنده. ممنونم از نگاهتون. تا ویدیو بعدی، بدرود.